خدایا ما رو مورد پسند امام زمان قرار بده. خدایا حجت ابن الحسن رو در زیارت اربعینش دعاگوی ما قرار بده. خدایا پروردگارا ما رو برای اسلام، برای انقلاب، برای ولایت مفید و به درد بخور قرار بده. رهبر عزیز ما رو در پناه حفاظت و حراست خودت حفظ کن. دشمنان اسلام رو نابود کن. شیعیان مظلوم بحرین، شیعیان حجاز، شیعیان نیجریه، زگزاکی مظلوم، مردم یمن، فلسطین، عراق، سوریه، افغانستان، پاکستان، کشمیر، میانمار، همه بلاد اسلامی رو خلاصی و عافیت و امنیت و راحتی عنایت بفرما. شر این ویروس منحوس رو از سر عالم کوتاه بگردان. شیرینی یاد خودت رو در کام تلخ ما بچشان. ما رو اهل نماز اول وقت قرار بده. آمریکا، اسرائیل و عمل هکرهاشون، آل سعود، آل خلیفه، همشون رو نابود بگردان. خدایا پروردگارا هر کسی که در فکر صلح با اسرائیل او رو منکوب کن، نقشه او رو نقشه بر آب کن. با نابودی اونهایی که در فکر صلح با اسرائیلن، وحدت رو به جوامع اسلامی برگردان. داعشی ها، تکفیری ها، اونها رو نابود بگردان. عاقبت امر ما رو ختم به خیر بگردان. برای شفای همه مریضا و منظورین، مریضان بدحال، مخصوصا بیماران کرونایی، هر کسی صدای من رو شنید بخوان سوره حمد و صلوات بر محمد و آل محمد.